سلام به شما همراهان عزیز و دوست داشتنی. خوشحالیم که دوباره در پادکست فراز اسکیلز میزبان شما هستیم. امروز در اپیزود 19 قرار درباره یکی از مهمترین، حیاتی ترین و باور کن شاید سخت‌ترین مهارت‌های فردی صحبت کنیم. هنر قدرتمند نگفتن. مهارتی که میتونه مسیر موفقیت یا شکست ما رو تعیین کنه. این پادکست با عشق و دقت توسط تیم تولید محتوای فراز اسکیلز برای شما تهیه و تولید شده. تا حالا براتون پیش اومده که به درخواست دوستی، همکاری یا حتی یکی از اعضای خانواده‌تون بله بگید و بعدش ساعتها یا حتی روزها با خودتون کلنجار برید که کاش این کارو نکرده بودم؟ حتما برای هممون پیش اومده که یه جایی نگفتیم و بعدش پشیمون شدیم. اگر شما هم جزو این دسته هستید باید بدونید که تنها نیستید و این اپیزود دقیقاً برای شماست. پس بیای با هم سفری رو شروع کنیم به دنیای نگفتن. دنیایی که شاید اولش کمی ترسناک باشه اما در نهایت به آرامش، قدرت و کنترل بیشتر روی زندگی ختم میشه. با من همراه باشید. چرا نگفتن اینقدر سخته؟ رو راست باشیم با هم. ریشه تمام این بله گفتن‌های ناخواسته یه چیزه. ما از به هم زدن تعادل میترسیم که با یک نه ساده جایگاه خودمون رو توی دل دیگران از دست بدیم. اولین و مهمترین دلیلش ترس‌های بنیادین ماست. ما انسان‌ها ذاتاً موجودات اجتماعی هستیم و از طرد شدن میترسیم اگر نبگیم دیگران ما رو دوست نداشته باشن، از دستشون بدیم یا درگیری و بحثی ناخواسته پیش بیاد. ما به شکل غریزی تمایل داریم دیگران رو خوشحال و راضی نگهداریم و نگفتن این معادله رو به هم میزنه. دلیل دیگه خجالتی بودن ماست. اخیراً یک نظرسنجی جالب در یوتیوب انجام داده شده که نشون میده بیشتر کسانی که در نگفتن مشکل دارن خجالتی هن. حدود 70% از افراد خجالت رو علت اصلی اعلام کردن. گاهی هم پای اعتماد به نفس کاذب وسطه. بعضیا فکر میکنن اگر به همه چیز بله بگن آدمهای موفق و قابل اعتمادتری به نظر میرسن، اما این مسیر به فرسودگی و دلخوری ختم میشه. عوامل فرهنگی هم بی تأثیر نیستن. خیلی از ما به جای گفتن یک نه قاطع طرف مقابل رو به فردا یا هفته بعد موکول میکنیم. این کار نه تنها وقت طرف مقابل رو تلف میکنه بلکه باعث دلخوری بیشتری هم میشه. میخوام بهتون اطمینان بدم که اگر شما هم با این چالش ها دست و پنجه نرم میکنین کاملا طبیعیه و تنها نیستید. این بخشی از انسان بودن ماست. اما اگر نگاهمون به کلمه نه تغییر کنه چی میشه؟ نه گفتن یعنی بله گفتن به خودمون. نویسنده کتاب هنر ظریف بیخیالی جمله‌ای داره که نگاه ما رو عوض میکنه. میگه هر چیزی که انتخاب میکنی یعنی داری یه چیز دیگر رو از دست میدی. وقتی این جمله رو درک کنیم معنای نگفتن کاملا تغییر میکنه. یک نه ساده به یک درخواست در واقع بله گفتن به چیزهایی ارزشمندتر در زندگی ماست. وقتی به یک دور همی که حوصله‌اش رو نداریم نمیگیم به آرامش و سلامت روان خودمون بله گفتیم. وقتی به یک درخواست مالی غیر منطقی نمیگیم به امنیت مالی و آینده خودمون بله گفتیم. وقتی کاری خارج از توانمون رو رد میکنیم به اولویت‌های شخصی و وقت خودمون بله میگیم. وقتی پروژه‌ای که مناسب ما نیست رو قبول نمی‌کنیم به پیشرفت در کارهای اصلی و اهدافمون بله میگیم.
و در نهایت به زندگی آروم و چیزهای مهم اطرافمون بله گفتیم. یادتون باشه زمان و انرژی ما محدوده و نه گفتن یک ابزاریه که به ما کمک میکنه کنترل زندگی خودمون رو در دست بگیریم و از این منابع محدود بیشترین بهره رو ببریم. وقتی یاد میگیریم درست و به موقع نبگیم، اتفاقات جادویی در زندگیمون رخ میده. انگار یک قفل بزرگ باز میشه و انرژی جدیدی جریان پیدا میکنه. وقتی برای خودمون و زمانمون ارزش قائل میشیم و مرزهای مشخص تعیین میکنیم، عزت نفس درونی شکل میگیره. این عزت نفس باعث میشه انرژی و وقت بیشتری برای کارهای مهم خودمون پیدا کنیم و تمرکز و بهره‌وری افزایش پیدا میکنه. این تمرکز جدید فشار مسئولیت‌های اضافی رو کم میکنه و استرس و اضطراب رو کاهش میده. وقتی برای خودمون مرز مشخص داریم، دیگران هم یاد میگیرن به مرزهای ما احترام بذارن و این پایه یک رابطه سالم و قویه. همه اینها از یک نه قدرتمند شروع میشه. نتیجه مطالعات ما برای تولید این پادکست یک راهکار ارائه داده که چجوری محترمانه و قاطعانه نبگیم. همه چیز از ذهن ما شروع میشه. قبل از اینکه حتی حرف بزنیم باید تکلیفمون با خودمون مشخص باشه. اولویت‌ها، ارزش‌ها و محدودیت‌های خودتون رو بشناسید. باید بدونیم چه چیزهایی برامون مهمه تا بدونیم به چه درخواست‌هایی باید نبگیم. بزرگترین اشتباه ما اینه که فوری بله میگیم. برای شکستن این عادت لازم نیست همون لحظه جواب بدین. میتونین بگین اجازه بده برنامه‌مو چک کنم و بعداً بهت خبر میدم. این کار به ما فرصت فکر کردن میده و از فشار پاسخ فوری نجاتمون میده. وقتی تصمیم گرفتیم نبگیم، صریح و شفاف باشیم. رک و محترمانه حرفمون رو بزنیم. میتونیم جمله‌مون رو با عبارت‌هایی مثل ممنونم که به فکر من بودی یا ممنونم که به من اعتماد کردی شروع کنی تا گارد طرف مقابل پایین بیاد. گاهی یک دلیل کوتاه و صادقانه کمک میکنه طرف مقابل راحت‌تر بپذیره. نیازی نیست داستانی طولانی تعریف کنیم یا بهانه‌ای دروغ بگیم. عذرخواهی بیش از حد ضعف رو نشون میده و شما رو در موضع ضعیف قرار میده. زبان بدن هم مهمه ها. سربالا، نگاه مستقیم و صدای محکم پیامی که میدین رو تقویت میکنه. اگر میخواین رابطه رو هم حفظ کنید، میتونید از تکنیک‌های پیشنهاد جایگزین استفاده کنید. مثلا بگین امروز واقعا نمیتونم کمکت کنم، اما آخر هفته هم میتونیم با هم انجامش بدیم. یا من تجربه این کار رو ندارم اما فلانی خیلی تو این زمینه تجربه داره و میتونی ازش کمک بگیری. گاهی هم تنها چیزی که طرف مقابل نیاز داره احساس درک شدنه. با همدلی پاسخ بدین. میفهمم که شرایط سخته. متاسفم که نمیتونم کمکت کنم. اگر طرف مقابل اصرار کرد یا احساس گناه ایجاد کرد، آرامش خودتو حفظ کن و با صراحت توضیح بده که شرایط تغییر کرده و نمیتونی این بار کمک کنی. یادتون باشه خط قرمز داشته باشین و یه جاهایی اصلاً نباید بله بگین. داشتن خط قرمز به شما کمک میکنه در موقعیت‌های حساس بدون احساس گناه از خودتون محافظت کنید. اینها موقعیت‌هایی هستن که نه گفتن نه تنها حق شماست بلکه ضروریه، مثل درخواست مالی بیش از حد توانتون. درخواستی که حس میکنید طرف مقابل صادق نیست، درخواست ضمانت، درخواست خلاف اصول اخلاقی و هر درخواستی که زمان، برنامه شخصی و آرامش شما رو مختل میکنه. این خط قرمزها
سپر دفاعی شما در برابر موقعیت‌های آسیبزا هستند. به اونها پایبند باشید. به پایان اپیزود 19 فراز اسکیلز رسیدیم. امروز یاد گرفتیم که نگفتن خودخواهی نیست، بلکه مهارتی ضروری برای احترام به خودمون، مدیریت زندگی و ساختن روابط سالمه. هر نه به دیگران یک بله بزرگ به خود، آرامش، اهداف و زندگی ماست. ممنونم که در این اپیزود همراه ما بودید. این پادکست رو برای کسی که فکر میکنی بهش نیاز داره بفرست. مثل همیشه منتظر شنیدن تجربه ها و نظرات شما هستیم. اگر راهکار دیگه هم برای نگفتن دارید حتما توی کامنت ها با ما و دیگر شنونده ها به اشتراک بذارید. تا اپیزود بعدی که با هم یک قدم تازه برمی‌داریم، خدا نگهدار.